سلام دوستان، من امروز تو شهر اصفهانم. میخوام از عمارت 8 بهشت که پشت سر منه براتون یه فیلم تهیه کنم تا با این عمارت آشنا بشید و اونو کاملا ببینیم. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. عمارت 8 بهشت تو پارک شهید رجایی اصفهان واقع شده، نزدیک میدون امام حسین. بریم و این عمارت رو از نزدیک ببینیم. این کاخ در باغ بلبل و در مجموعه دولتخانه صفوی همزمان با آغاز حکومت شاه سلیمان در سال 1670 میلادی ساخته شده. نام 8 بهشت رو میتوان با چند شاخصه مرتبط دونست. یکی 8 ضلعی بودن پلان بنا بوده و یکی طبقه 8 بهشت به دلیل وجود تزیینات نفیس و معماری متفاوت که در اون به عنوان ورودی بهشت و طبقه از بهشت بر روی زمین یاد کردند. این عمارت با 20 اتاق و فضاسازی‌های گوناگون برای استراحت و تفریح شاهزادگان در 2 طبقه ساخته شده. کل این بنا بر روی پایه‌هایی از جنس سنگ‌های مرمر تبریزی ساخته شده است. این عمارت دارای ابعاد 30 در 35 متر می باشد. بعد از بالا رفتن از پله‌ها، ایوان شرقی عمارت را با 2 ستون چوبی خواهید دید که به ورودی سرسرای مرکزی وصل می شوند. تالار مرکزی این کاخ دارای سقف گنبدی شکل مقرنس‌کاری شده با یک نورگیر آینه پوش است. در وسط تالار مرکزی حوضی 8 ضلعی قرار داره که قطر تقریبی اون 3 متر و 30 سانته و فواره هم داره. درهای اطراف این سرسرا به اتاقهای 8 ضلعی راه پیدا میکنه که به پذیرایی از زنهای دربار اختصاص داشته. هر یک از این اتاقها دارای تزیینات ویژه خود بوده. ایوان اصلی عمارت رو به شمال قرار دارد و یک بنای 8 ضلعی است که بر پایه 2 ستون بلند از جنس چوب سرو استوار شده است. سقف این ایوان با تزیینات بسیار زیادی آراسته شده و در دیوارهای داخلی آن هم نقاشی، طلاکاری، آینه‌کاری و شیشه‌کاری‌های رنگارنگ کار شده است. در وسط این ایوان یک حوض آب قرار دارد که در میان آن هم یک فواره آب ساخته شده است. در طبقه دوم هم تعدادی از رواقها، اتاقها، طاقها و پنجره‌های این عمارت را می توانید ببینید که بر زیبایی این کاخ افزودند. متاسفانه به علت تعمیرات امکان بازدید از طبقه دوم کاخ نبود. عمارت 8 بهشت در دوره حکومت ظل السلطان بر اصفهان به مدرسه همایونی تبدیل شد. اکثر تزیینات و آینه‌کاری‌های این کاخ نیز همانند دیگر بناهای دوره صفوی در دوره حکومت ظل السلطان، بزرگترین فرزند ناصرالدین شاه که در اون زمان حاکم اصفهان بود، تخریب و به تاراج رفت. آنچه امروز از این کاخ باقی مانده است تفاوت بسیار زیادی با شکل اولیه این عمارت دارد. تغییراتی که ناشی از سلیقه مالکان خصوصی این بنا بوده و باعث نابودی بخش‌های زیادی از این کاخ مثل نرده‌های چوب زرنگار، جام‌های بلور و آبنماهای متعدد شده است. سرانجام در سال 1964 میلادی باغ و عمارت 8 بهشت به وزارت فرهنگ و هنر ایران سپرده شد. در این زمان بود که باغ 8 بهشت به یک پارک عمومی تبدیل شد که ساختمان کاخ را در دل خود جای داده است. پس از آن
کارشناسان مجربی از ایران و ایتالیا دور هم جمع شدند و عملیات مرمت کاخ 8 بهشت اصفهان را شروع کردند تا بتوانند آثار و تزیینات دوره صفوی را از زیر گچکاری‌های حاکمان قاجار بیرون بیاورند و زیبایی از دست رفته این کاخ را احیا کنند. به دلیل وجود تزیینات منحصر به فرد و معماری این عمارت، تعدادی از جهانگردان دوره صفویه از این کاخ به عنوان یکی از زیباترین کاخ‌های جهان یاد کردند. در اوایل ویدیو گفتم که در 4 طرف تالار مرکزی اتاقهایی برای سکونت زنان حرمسرا وجود داشته است. هر یک از این اتاقها دارای تزیینات ویژه خود بوده. بریم داخل این اتاقها رو بچرخیم و با هم ببینیم. قسمت‌های بیرونی کاخ 8 بهشت با سنگ‌های سخت پوشانده شده است. در بخش بیرونی این عمارت یک آبراه کوچک خواهید دید که اضافه آب حوضهای داخل و خارج عمارت در آن به جریان می‌افتد. آب این آبراه در نهایت به داخل 2 آبنمای بزرگ می‌ریزد که در مقابل ایوان‌های غربی و شرقی عمارت قرار گرفته‌اند.
محوطه بیرونی این کاخ هم با چنارهای بلند محاصره شده و باغچه‌های گلکاری شده به زیبایی آن افزودند.